سلام رفقا، مثل سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره استی خیلی خوش اومدید. همونطور که میدونید دیگه به آخرای دوره استی رسیدیم و بچه‌هایی که قسمت‌های قبلی رو دیدن میدونن که وارد بخش حد سود تارگت گذاری شدیم و داریم روی این موضوع کار میکنیم که کجا از معامله خارج بشیم، تارگتمون رو کجا بذاریم، کجا خارج بشیم عمل کرده بهتری داریم. اما اگر در جریان محتوای دوره EST نیستید و تازه این کلیپ رو دارید میبینید و اصلا در جریان نیستید که داره چه اتفاقی میفته، لطفاً همین الان بیاین داخل چنل، قسمت اول مقدمه رو ببینید. توضیحات کامل بهتون دادم که داخل دوره EST چه اتفاق خفنی داره میفته. هدف دوره EST بالا بردن وین ریت و ریوارد شماست، کیفیت معاملاتتون رو میبره بالاتر و داخل دوره EST من 16 تا تکنیک به شما دادم که شامل نقطه ورود، استاپ گذاری و تارگت گذاری، یعنی رو همین سه تا اصل مهم تمرکز کردیم و میدونم خیلی ها بهش نیاز دارن. اما اگر تازه وارد هستید، اصلا نمیدونید ترید چی و کریپتو چی و از کجا باید شروع کنید، دوره مقدماتی رو داخل چنل براتون گذاشتم. پلیلیستش جداست، مشخصه. از جلسه اول شروع کنید، آموزش ببینید به ساده ترین شکل ممکن. تمام اطلاعات رو براتون گذاشتم و میتونید از اونجا شروع کنید و بعد بیاید سراغ این دوره که پیشرفته تره و تکنیک های خیلی خفنی بهتون آموزش دادم. دوستانی که علاقه‌مندن اون استراتژی اصلی من که بهتون سیگنال میدم اونو یاد بگیرن، باید این دوره رو با دقت ببینید. این نکته رو من بهتون بگم. تکنیک هایی که تو این دوره گفتم داخل استراتژی اصلی بهمون کمک میکنه و ازش استفاده میکنیم. به خاطر همین اول این دوره رو براتون گذاشتم، بعدن میریم سراغ استراتژی اصلی خودم و چیزی که دارم بهتون باهاش سیگنال میدم و معاملات اصلی خودم. اما فعلا استراتژی شخصی خودم، استراتژی BNB رو فراموش کنید و تمرکز بذاره روی این دوره و این 16 تا تکنیک، چون اینا تکنیک هستن و شما میتونید این تکنیک ها رو ببرید داخل استراتژی های خودتون یا داخل استراتژی آقای ایکس استفاده کنید یا با همین تکنیک ها بیاین استراتژی درست کنید. خاصیت این دوره است و تک تک این تکنیک ها رو من خودم دارم استفاده میکنم، چه داخل استراتژی BNB چه داخل بقیه استراتژی ها و بقیه تکنیک ها و حالتهای مختلف که دارم ترید میکنم. بچه اگر در جریان نیستید یا نمیدونستید ساخت استراتژی رو از پایه، یعنی هر چیزی که لازمه رو قرار آموزشش رو براتون بذارم، اصلا نگران نباشید. یعنی اگر بلد نیستید استراتژی بسازید یا استراتژی شخصی رو میخواید استفاده کنید ولی نمیتونید شخصی سازی کنید، چون ما باید یک کم تغییر توی استراتژی ها بدیم تا با اون روحیات، با اون علم و دانشی که خودمون داریم بتونیم اون بهترین استفاده رو ببریم، بهترین نتیجه رو بگیریم. چون خیلی پیش اومده بچه‌ها گفتن آقا استراتژی فلانی خیلی خفنه، داره نتیجه میگیره، ولی وقتی من میام از اون استفاده کنم نمیتونم نتیجه بگیرم. در صورتی که اگر یه تغییر کوچیک داخل اون استراتژی بدن میتونن نتیجه عالی بگیرن با توجه به تجربیات خودشون، با توجه به علم و دانشی که خودشون دارن. پس اینو هم من بهتون آموزش میدم، اصلا نگران نباشید. هم ماهیگیری یادتون میدم، هم ماهی میدم دستتون، یعنی هم ساخت استراتژی بهتون آموزش میدم، هم استراتژی خودم رو بهتون میدم. اصلا نگران نباشید. اما این ویدیو و این جلسه میخوام راجع به نقطه خروج صحبت کنم. البته این جلسه، این ویدیو، این تکنیک نقطه به ما نمیده، بهتره بگم زمان خروج به ما میده. میتونیم تا حدودی نقطهش رو هم مشخص کنیم چون چند تا حالت داره، تو حالتهای مختلفه، اما بهتره بگیم زمان خروج مناسب. یعنی این تکنیک جوریه که اون اتفاق رو دیدیم دیگه از معامله خارج میشیم، زمانشه که از معامله خارج بشیم. یعنی یه اتفاقی رو ما باید ببینیم که این تکنیک بهتون میگم چجوری کار میکنه و چه زمانی ما میتونیم ازش استفاده کنیم. برای اینکه بهتر متوجه این تکنیک بشید و بهتر یاد بگیرید، من روی چارت حتما براتون مثال میزنم و بهتون نشون میدم که چطوری باید ازش استفاده کنید. برای اینکه ما از این تکنیک استفاده کنیم نیاز به مووینگ اوریج یا MA داریم که تو جلسات قبل برای نقطه زنی
ازش استفاده کردیم برای نقطه ورودمون. استفاده‌های مختلف رو بهتون نشون دادم. تو دوره مقدماتی آموزش کامل MA رو بهتون دادم که اصلا MA چجوری کار میکنه و ما باید چی کار کنیم. اگر بلد نیستید با MA کار کنید، با مووینگ اوریج کار کنید، اول دوره مقدماتی جلسه مربوط به MA رو ببینید، آموزش براتون گذاشتم، بعد بیاید سراغ این جلسه و از این جلسه استفاده کنید که چجوری ما میتونیم با MA نقطه خروج یا همون تارگتمون رو مشخص کنیم. کاری که ما باید بکنیم اینه که از MA 50 استفاده کنیم، اما دو تا حالت داریم. یا MA مون شکسته میشه یا بازار کندلا دارن به سمت MA حرکت میکنن. این دو تا حالت رو ما داریم و باید بدونیم چه اتفاقی میخواد بیفته و موقعیت ما داخل بازار به چه صورته. اولین مورد اینه که MA ما برخلاف معامله‌ای که داریم، مثلا اگر معامله شورت داریم برخلافش به سمت بالا شکسته بشه، کندلا بیان MA رو به سمت بالا بشکنن، یا برعکسش معامله لانگ داریم بیاد به سمت پایین شکسته بشه و کندل هامون بیفتن پشت MA، برخلاف جهتی که داریم، یعنی بازار شروع کنه به سمت استاپمون حرکت کنه. اینجا یکی از موقعیت ها و زمان هایی که ما میتونیم از معامله خارج بشیم. یه وقت از شرایط معاملمون جوریه که الان خارج بشیم ریسک فری هستیم، یه وقت هست که داخل سود مثلا تیپی 2 3 هستیم یا بیشتر، و یه وقت هست که حالت ضرره، یعنی اگر الان از معامله خارج بشیم با ضرر باید معامله رو ببندیم در صورتی که استاپمون تاچ نشده. اینجا ما میتونیم از تکنیک های دیگه، از روش های دیگه کمک بگیریم برای تایید بیشتر که آیا خارج بشیم یا نه. اما من مثلا زمانی که داخل ضرر هستیم و این اتفاق برای MA میفته، آیا ما بیایم به استاپمون پایبند باشیم که بذاریم استاپمون تاچ بشه، یا اینکه بگیم نه با ضرر کمتر خارج میشیم از معامله؟ این مسئله خیلی به تجربه و مهارت معامله گری ما بستگی داره. اما اگر نقطه ورود ما نقطه ورود جذابی بوده باشه، ما پای استاپش میمونیم. یعنی میگیم چون هیچ چیز 100% گفتم بهتون داخل بازار نداریم دیگه، ممکنه MA ما شکسته باشه ولی اون استاپ و نقطه ورود اینقدر خوب باشه که این MA فیک شکسته شده باشه، به هر دلیلی اون چیزی که ما فکر میکنیم نباشه و برگرده بره به ما سود بده. پس چرا باید معامله رو با ضرر ببندیم؟ بهتره که پایبند به استاپمون باشیم. حالا اگر براتون سواله که خود من چی کار میکنم، آیا میذارم استاپم تاچ بشه یا MA شکستشو با ضرر کمتر معامله رو میبندم، من شخصا به خاطر استراتژیم، به خاطر مهارت و تجربه‌ای که دارم و بک تستی که داشتم و عمل کردی که داشتم، من پای استاپم میمونم، نمیام با ضرر کمتر خارج بشم. این برمیگرده به اون نقطه ورود جذاب و استاپ با کیفیتی که دارم که تو جلسات قبلی راجبش صحبت کردیم و بهتون گفتم چطوری میتونید نقطه ورودهای خیلی خفن داشته باشید و چطوری میتونید استاپ‌های خیلی استانداردی ست کنید و در نتیجه اینجا پای اون استاپ میمونم، چون از نقطه ورودم و استاپم خیالم راحته، میدونم اگر استاپ شد استاپ درستی بوده. اما شما ممکنه با استراتژیتون، با اون علم و دانشی که دارید، تصمیم بگیرید که با ضرر کمتر خارج بشید. این دست شماست و من صرفا بهتون تکنیک دادم، صرفا بهتون یک سرنخ دادم و اینجا شما میتونید این کار رو انجام بدید و تصمیم بگیرید با ضرر کمتر خارج بشید. من تجربه شخصیم و کاری که خودم دارم میکنم بهتون گفتم. اینجا دو دسته میشید دیگه، یا با من همراه هستید یا اون تصمیمه رو میگیرید که با ضرر کمتر خارج بشید. همونطور که متوجه شدید تو حالت اول نقطه نمیتونیم ست کنیم نقطه خروج رو، ولی زمان داریم، یعنی چشمی باید ببینیم این اتفاق افتاده و اون لحظه تصمیم بگیریم که از معاملمون خارج بشیم، یا اونا که میخوان با ضرر کمتر، حالا اگر داخل ضرر بود ممکنه
داخل سود باشیم و با سود کمتر از معامله خارج بشیم. ما بیشتر راجع به اون قسمت ضررش صحبت کردیم چون اونجا حساسه. زمانی که تو سود هستیم تیپی 1 و 2 به هر حال ما با سود میبندیم و میتونیم به قول معروف راضی باشیم از عمل کردمون. اینم بحث ریسک به ریوارد و اینا میاد وسط. اما قسمت اصلی اون قسمت ضرره بود. اونجا چالش داریم که آیا با ضرر ببندیم یا اینکه پای استاپش بمونیم و ببینیم چه اتفاقی میخواد بیفته. اما حالت دوم رو تقریبا میتونیم نقطه براش ست کنیم. داستان به این صورته که ما یک گپی رو بین کندل هامون با MA داریم، یه فاصله ای افتاده و نقطه ورود ما به صورتیه که برخلاف جهت MA و داریم به سمت MA حرکت میکنیم. روی چارت براتون مثال میزنم، اینا رو قشنگ بهتون نشون میدم بهتر متوجه بشید. ولی کندلامون دارن به سمت MA میرن. اینجا چجوری ما میتونیم تارگتمون رو ست کنیم؟ جایی که MA هست، ما همین الان وارد معامله شدیم میخوایم تارگتمون رو ست کنیم. جایی که MA هست اونجا نقطه خروجمون باشه. دقیقاً روی MA، همون جایی که خط MA هست. میتونیم یکم قبل ترش بذاریم. ولی همون جایی که MA هست، مووینگ اوریج ما هست، میتونیم اونجا تارگتمون رو ست کنیم. اینکه با این حرکت ریوارد جذابی نگیرید بستگی به نقطه ورود شما و استاپ شما قطعاً داره. ممکنه شما اینجا با یک تکنیک دیگه ریوارد بهتری بگیرید، نقطه خروج متفاوتی داشته باشید. اما این تکنیک میتونه با یه تکنیک دیگه هم پوشانی داشته باشه. مثال میزنم، شما از این تکنیک استفاده میکنید، نقطه خروجتون رو ست میکنید. بعد میایید از فیبو استفاده میکنید، میبینید فیبو هم همون نواحی به شما تارگت میده. یا مثلا از RSI استفاده میکنید، از MACD استفاده میکنید، اصلا از الگوی پرایس اکشن استفاده میکنید، هر سبکی، از اوردر بلاک استفاده میکنید، هر چیزی استفاده میکنید و میبینید با اون تقریبا یک نواحی رو نشون میده. اینجا تایید قوی تر میگیرید دیگه، خیالتون راحت تره. اینجا ممکنه براتون سوال پیش بیاد که از کجا معلوم ما تارگتمون رو روی MA ست کنیم نیاد MA رو بشکنه و بیشتر بره و مقدار سودی رو از دست بدیم. ما که واکنش به MA رو نمیدونیم آیا واقعا MA میتونه نگهش داره، حمایت مقاومت داشته باشه یا نه. اینجا چه تصمیمی باید بگیریم؟ اینجا باز دوباره دو دسته هستن افراد. یکی اونایی که تارگت رو میخوان ست کنن و معامله بسته بشه، هر اتفاقی که قراره بیفته. بعضیا میگن نه، من میخوام واکنش به MA رو ببینم، یعنی تارگت رو ست نمیکنن یا بالاتر بیشتر ست میکنن و اگر دیدن MA داره کارشو خوب انجام میده دستی میبندن. پس این آپشن رو دارید که تارگت رو نذارید یا بیشتر بذارید و وقتی رسید به MA در لحظه تصمیم بگیرید که آیا پوزیشن رو ببندید یا نه. اینجوری دیگه زحمت مدیریت معامله بر دوشتون هست. باید حواستون به چارتتون باشه، رسید به MA تصمیم بگیرید آیا ببندید یا بذارید سود بیشتر بگیرید. این تکنیک زمانی که معاملات خلاف جهت میزنید، خلاف روند میزنید، به نظرم خیلی میتونه کاربردی باشه. یعنی زمانی که خودشو به MA میرسونه دیگه ته سودتونه، همونجا خارج بشید. چون زمانی که خلاف روند داریم ترید میزنیم، این MA کارش خوب انجام میده، طبق تجربه عملکرد خوبی داشته. بخوایم دقت کار رو بگیم درصد بالایی موفق بوده و اونجا جاییه که ما از معامله خارج میشیم. به نظرم این تکنیک میتونه بهتون تو این زمینه و این مورد خیلی کمک کنه. فقط قبل اینکه بریم روی چارت براتون مثال بزنم، 3 تا MA مهم میخوام بهتون بگم که این 3 تا MA رو یادداشت کنید. من همزمان از 3 تاش استفاده نمی کنم، ولی روی بعضی از چارت ها نیازه که از یه MA دیگه استفاده کنیم، همون تک MA. یا مثلا اگر از 50 استفاده میکردیم ممکن روی یه چارتی از 25 استفاده کنیم.
روی چارتی از 99 استفاده کنیم. این نکته رو یه جا بنویسی، یه نکته مهمه. یادم نمیاد تو قسمت‌های قبلی راجع به MA اینو گفته باشم یا نه. اگر نگفتم همینجا اینو یادداشت کنید. 3 تا MA مهم رو حواستون باشه. ممکنه مثلا روی BTC MA 50 خیلی خوب جواب بده، روی مثلا BNB MA 25 و روی مثلا کاردانو MA 99. ما 3 تا MA مهم داریم، 99 50 25. این 3 تا MA هایی هستن که خیلی ازشون استفاده میکنم و بهتون کمک میکنه و دقت خوبی هم داره. اما بین 25 50 و 99 اگر به من بگن یه دونه رو فقط انتخاب کن، من 50 رو انتخاب میکنم. شما هم میتونید با من تمرکز کنید روی MA 50 و با MA 50 کار کنید و رو چارتتون استراتژیتون ببینید چه جوری میتونید بهترین استفاده رو داشته باشید. و اما الان بریم روی چارتمون و روی چارت براتون مثال بزنم. یکی اون مدل که MA ما شکسته میشه و یکی اون مدل که MA ما فاصله داره با کندلا، یک گپ داریم و کندلا دارن به سمت MA حرکت میکنن. بریم ببینیم باید چی کار کنیم و چند تا مثال بهتون نشون بدم. اولین مثالی که میخوام براتون بزنم اون حالتی که MA ما شکسته میشه و میخوایم تصمیم بگیریم که آیا از معامله خارج بشیم یا نه. شما فکر کنید من معامله لانگی دارم اینجا که نقطه ورودم اینجاست و استاپم هم به هر دلیلی اینجاست، اصلا کاری به این درست و غلط بودنش نداشته باشید. اینجا من وارد یک معامله شدم با این شرایط، اینم خط MA منه و میخوام تصمیم بگیرم. بازار اومده اینجا MA منو شکسته، اینجا MA من شکسته و میخوام تصمیم بگیرم. اینجا من اگر معامله خارج بشم با تقریبا ریوارد 1 میتونم از معامله خارج بشم و سودم بگیرم. اگر خارج نشم ببینید اینجا اومده استاپ رو زده. خب ما اینو نداشتیم، میگه نمیدونیم. این ریسک رو دارم که استاپ بخورم. این شرایط خیلی ممکنه پیش بیاد براتون داخل سود، ولی یه وقت هم هست اینجوری نیست. یعنی این جایی که MA شما شکسته میشه داخل ضرره، مثل اینجا داخل سود نیست. اگر این حالت بود خب کارتون راحت تره، مثلا میگید من با ریوارد 1 خارج میشم. اما از اون نظر که بهتون گفتم زمان خروج رو به ما میده یا هشدار میده که ممکنه بازار به سمت استاپمون بره، همینجاست. چون دقیقا اینجا بعد از اینکه MA رو رد کرده دیگه به سمت استاپمون رفته و اگر از معامله خارج نشیم استاپمون تاچ میشه. اما این یکی معامله، این همون شرایطی که گفتم ما رو به چالش میکشه، یعنی داخل ضرریم. اینجایی که الان هستیم داخل ضرر هستیم و میبینیم که MA ما برخلاف چیزی که میخواستیم شکسته شده. شما فکر کنید من اینجا نقطه ورودم بوده، بازارم اومده تا اینجا داخل سود شادو شده اومده پایین، داخل ضررم دیگه، زیر MA قرار دارم، یا یکم جلوتر اومده دیگه MA رو قشنگ رو به پایین شکسته، به سمت استاپ هم شکسته. اینجا اونجاییه که ما به چالش میخوریم، ببندیم نبندیم چیکار کنیم. خب اینجا اگر نبندیم که استاپ میخوریم، ولی بهتون گفتم من طبق تجربه‌ای که دارم این معامله رو اصلا نگاه نکنید که درسته یا غلطه، اشکال تکنیکالی اینجور چیزا بگیریم. من میخوام اون موقعیت رو ببینید. اینو من همینجوری گذاشتم. طبق استراتژی که دارم، طبق تجربه‌ای که دارم، این شرایط اتفاق بیفته من به استاپم پایبندم، چون از استاپ گذاریم و نقطه ورودم خیالم راحت. اما شما به هر دلیلی با هر استراتژی ممکنه بگید نه من این تکنیکو بردم داخل استراتژیم و اگر این اتفاق افتاد من با ضرر کمتری یا سر به سر خارج میشم. این برای من خوبه و من همینو میخوام که شما این تکنیک رو یاد بگیرید داره چجوری کار میکنه، ببرید داخل استراتژیتون، ببینید کدوم حالت برای شما خوبه. آیا مثل من پای استاپش میمونید یا همون لحظه خارج میشید؟ این میتونه به شما کمک بزرگی کنه. اما اینجا میام سراغ لایف ترین حالت بازار، یعنی همین الان اتفاقی که داره میفته. فرض کنید من اینجا میخوام لانگ بگیرم، وارد معامله لانگ بشم، استاپ هم به هر دلیلی اینجاست.
این اون یکی حالتی که گفتم تارگت رو ست میکنیم. تارگت همو کجا ست میکنم؟ ببینید MA اینجاست، دقیقا اینجا من تارگت همو ست میکنم، جایی که MA هست. گفتم بهتون اینجا ما 2 تا دست افراد داریم. یک، اونایی که مثل من الان تارگت رو ست میکنن، دیگه کاری ندارن، میگن میرسه به MA و از معامله خارج میشن. 2، افرادی که میان میگن من تارگتم رو یا بالاتر میذارم یا اینکه اصلا نمیذارم و صبر میکنم ببینم واکنش به اینجا چیه. اونایی هم که بالاتر میذارن میبینن واکنش به MA اینجا چیه. اگر دیدن این داره کارشو خوب انجام میده، همینجا خارج میشن. اگر دیدن نه میتونه تارگت بیشتری بده، دیگه صبر میکنن برای تارگت بیشتر. پس این حالا معامله‌مون تایم فریمش هم بالا، اگر میشد که همینو صبر کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته خیلی جالب بود. ولی در کل اینجوری ازش استفاده میکنیم و تارگتمون رو ست میکنیم. اینجا تارگت رو من ست کردم و دیگه کاری بهش ندارم، صبر میکنم خودش رو برسونه به اون MA و از معامله خارج بشم. حالا یا دستی، اون دست افرادی که دستی خارج میشن، یا اونایی که ست کردن و ست اند فورگت و دیگه کاری به چارت ندارن که من اینجوری ترید میکنم، ست اند فورگت سیستم معاملاتیم و اصلا پای چارت نشینی ندارم. حالا بعداً با استراتژی و سبک کاریم بیشتر آشنا میشید. هرچند که بچهای قدیمی که از سیگنال استفاده کردن میدونن که کلا معامله رو من ست میکنم میرم، یعنی پای چارت نشینی و اینا نداریم. و اگر بحث سیگنال دهی به شما نبود که سیگنال رایگان دارم بهتون میدم، هیچ وقت اصلا چارتر هم چک نمی کردم، یعنی مشخص بود. به خاطر سیگنال دادن من بعضی مواقع خودم مدیریتش میکنم. مثلا میگم 6 تا تارگت داریم، رو تارگت 4 ممکنه بهتون بگم خارج بشیم. ممکنه معامله‌مون ریوارد 5 داشته باشه، 6 داشته باشه، نخوایم 5 و 6 رو بگیریم، میخوایم رو 3 خارج بشیم، میخوایم رو 2 خارج بشیم، میخوایم رو 4 خارج بشیم، به هر دلیلی. و این کار رو من برای شما انجام میدم. وگرنه برای معاملات اگر فقط شخصی بود، واقعا من یه تارگت منطقی، حالا ریوارد خیلی بالا هم نمیخوام، ست میکنم و دیگه تموم، دیگه نمیرم همش چکش کنم ببینم چه اتفاقی میخواد بیفته. در رابطه با مدیریت معامله و پای چارت نشینی و تغییرات بعداً مفصل راجع صحبت میکنم، ولی خیلی خیلی کم پیش میاد که من بخوام چارتم رو همش چک کنم ببینم چه اتفاقی میفته. چون من وقتی تارگتم، نقطه ورودم و استاپم ست شده، دیگه ست شده، میدونم میخوام چیکار کنم، نیاز به تغییرات نداره، یا استاپ تاچ میشه یا تارگت تاچ میشه. مگر اینکه بخوام یکم زودتر از معاملم خارج بشم، ریوارد 3 رو نگیرم، ریوارد 4 رو نگیرم، ریوارد 5 رو نخوام بگیرم، به هر دلیلی، حالا یا خبری اومده یا اتفاقی افتاده یا کندلی دیدم، رفتاری تو بازار دیدم که ترجیح دادم زودتر خارج بشم. ولی اینکه برای تک تک معاملاتم بخوام این کار رو انجام بدم، نه، به این صورت نیست، سبک کاری من نیست. خب بچه ها، پس این معامله رم، این سبکم دیدید که فاصله داریم با MA و تارگت رو اینجوری ست میکنیم، نقطه خروجمون رو اینجوری ست میکنیم. من یه جمع‌بندی بکنم حالت هایی که این جلسه داشتیم. یکیش همین حالت بود که فاصله داشت با MA و بازار داره به سمت، یعنی جهتی که معامله کردیم جهتیه که کندلامون به سمت MA حرکت میکنه و میایم این شکلی تارگتمون رو روی MA ست میکنیم. و حالت دیگه این بود که MA ما شکسته میشد که این 2 حالت داشت، یا داخل سود بودیم که با سود خارج میشدیم، یا روی نقطه ورود یا قسمت ضررمونه که اونجا به چالش میخوریم که آیا پایبند به استاپمون باشیم یا پایبند به این تکنیک باشیم و با ضرر کمتر خارج باشیم. که اینجا بهتون گفتم بستگی به این داره که شما چقدر تجربه و مهارت دارید و جوری که از این تکنیک داخل استراتژیتون استفاده کردید به این نتیجه برسید کدوم برای شما بهتره. ممکنه تو استراتژی من پایبند بودن به استاپ بهتر باشه، ممکنم هست برای شما خارج شدن با اون استاپ کوچولو، ضرر کوچولو
منطقی تر باشه و برایندتون، ریواردهاتون، کلا همه چیز بهتر بشه. همین الان داخل لایو بازار روی چارت هم دارید میبینید این معامله نیست که رو استراتژی بوده باشه یا هر چیزی. من فقط تارگتش رو همین تکنیک ست کردم. میبینید فعال شده، داره میره بالا و معمولا این اتفاق میفته و این میتونه تا اون بالا هم بره و تارگت بزنه، ولی اصلا راجبش صحبت نکنیم چون بعداً قراره براتون معاملات خودم رو به صورت ویدیو، چیزایی که دارم سیگنال میکنم یا خودم دارم معامله میکنم، یعنی داخل صرافی پوزیشن گرفتم، اینا رو قراره براتون ضبط کنم و توی فصل جداگونه با توضیحات کامل براتون بذارم و این تکنیک ها رو ازشون استفاده میکنم. 16 تا تکنیک رو من داخل تک تک معاملام استفاده میکنم و میبینید. این که گفتم 16 تا تکنیک رو داخل معاملم استفاده میکنم این نیست که از 16 تاش توی یکی استفاده کنم، حواستون باشه. منظورم اینه این 16 تا تکنیک رو من تو معاملاتم ازش استفاده میکنم و تو هر کدومش ممکنه یه تیکه رو استفاده کنم و بهتون نشون میدم که کجا از کدوم یکی استفاده کردم. مثلا نقطه ورودم رو از کدوم کمک گرفتم، استاپم رو از کدوم کمک گرفتم و تارگتم رو از کدوم تکنیک کمک گرفتم و میبینید که این 16 تا تکنیک چیزایی که واقعا کاربردیه و من تونستم ازش نتیجه بگیرم و شما هم احتمال زیاد میتونید استفاده کنید. مرسی که تا اینجا همراه من بودید و این ویدیو و این آموزش هم دیدید. دوره EST یه دوره فوق العاده کاربردیه که بارها تاکید کردم که این 16 تا تکنیک به شما واقعا کمک میکنه اگر بتونید ازش استفاده کنید. ریوارد و وین ریت شما رو بهتر میکنه و کیفیت معاملاتتون رو میبره بالاتر. شما نیاز دارید که نقطه ورود خوب و استاپ خوب داشته باشید و همونطور که استاپ و نقطه ورود مهمه، نقطه خروج شما هم مهمه و این ستا رو وقتی از این 16 تا تکنیک کمک بگیرید و به خوبی ست کنید، طبیعتاً کیفیت معاملاتتون بالا میره. و نکته‌ای که من تاکید کردم روش اینه که شما از این تکنیک ها میتونید کمک بگیرید، ولی اینکه فقط یه تکنیک بهتون کمک کنه همچین چیزی نیست. ما اینو میبریم داخل استراتژی میذاریم و اگر استراتژی ندارید نگران نباشید، هم ساخت استراتژی رو بهتون آموزش میدم، هم استراتژی شخصی خودم رو بهتون آموزش میدم. اصلا نگران این موضوع نباشید، ولی خوبه که الان این تکنیک ها رو یاد بگیرید، بدونید باید چجوری استفاده کنید، چون ممکنه خیلی از شما همین الان استراتژی داشته باشید و یا در حال ساخت استراتژی باشید و بتونید از این تکنیک ها استفاده کنید و استراتژی قوی تر و بهتری بسازید. لایک و کامنت یادتون نره. مرسی که چنل رو حمایت میکنید، تعداد افراد بیشتری ببینن، خانوادهمون بزرگتر باشه. یادتون نره که تازه شروع فعالیت ماست و چنل نوپاه و نیاز به حمایت داریم و به زودی برنامه‌های جدید و فصل‌های جدیدی رو براتون قرار میدم که با توجه به نیازهای شما و چیزایی که میدونم به دردتون میخوره تو معامله گری با هم دیگه پیش میریم تا به اون نتیجه دلخواه برسیم. طبیعتاً هر چقدر بیشتر تمرین کنیم نتیجه بهتری میگیریم و بعد از اینکه آموزش‌ها تموم بشن دیگه فقط تمرین و تمرینه و این تمرینی که میگم شما دارید تمرین میکنید، من هم از این طرف براتون فایل میذارم، یعنی معاملات خودم میذارم تو لایو بازار، میبینید دارم چجوری ترید میکنم و این اون دیدگاه رو برای شما میسازه که مستر سیگنال داره چجوری ترید میکنه و بهترین آموزش ها رو میتونید استفاده کنید. اینه که براتون نتیجه میسازه. فراموش نکنید که پیج اینستا رو حتما دنبال کنید، پیجی که تیک آبی داره. بهتون تاکید کردم و گفتم پیجی که تیک آبی داره و استوریا رو حتما پیگیر باشید و سیگنال های رایگانی که داخل کانال تلگرام براتون قرار میدم. به جز اون کانالم هیچ کانال دیگه نداریم، حواستون باشه و کنار هم دیگه هم آموزش میبینیم هم پول در میاریم. بهتون گفتم هم ماهیگیری هم ماهی رو جفتش رو بهتون میدم. اینکه شما چجوری استفاده کنید دیگه
دست خودتونه و انتخاب با خودتونه. فقط میخوام که بهترین نتیجه رو بگیرید و پرچم رو بالا نگه دارید. این که میگم پرچم رو بالا نگه دارید، پرچم خودتونه و میدونم که میتونید بتره کنید، چون من نتیجه گرفتم، شما هم میتونید. من کار عجیب غریبی نکردم، فقط یک سری چارچوب و اصول رو درست رعایت کردم، زمان گذاشتم، تمرین کردم. شما هم میتونید. امیدوارم بهترینا براتون باشه. دوره EST هنوز تموم نشده، جلسات بعدی رو پیگیر باشید و ویدیوها به زودی براتون آپلود میشه. اگرم که تازه به خانواده ما اضافه شدید، حتما جلسات قبلی رو کامل ببینید. اینو من دارم تاکید میکنم، چون میدونم خیلی ها این ویدیوها رو کامل نمیبینن، اما دونه دونه اینا رو باید ببینید و نکته داره و یادتون نره داخل دفترتون تمامی نکات رو یادداشت کنید. مرسی که همراه من بودید و حمایت کردید و این ویدیو رو تا انتها همین لحظه دیدید. منتظر قسمت بعدی دوره EST باشید. خیلی باهاتون کار دارم.